در سال 1483 میلادی شهر کوچک دونتر واقع در هلند گرفتار مصیبت شد. بسیاری از مردم به نوعی تب مبتلا شدند، غده‌هایشان ورم کرد و کبودی‌هایی بر پوستشان ظاهر شد و سرانجام مردند. دسیدریوس اراسموس 13 ساله از این بیماری جان سالم به در برد، اما مادرش به آن مبتلا شد. او یکی از بیشمار قربانیان طاعون خیارکی بود که آن روزها مرگ سیاه نامیده میشد. تا آن زمان بیش از 1 قرن بود که طاعون جان میلیون‌ها انسان را گرفته بود. 1/3 اروپایی‌ها بر اثر این بیماری مرگبار جان باخته بودند. این فاجعه هولناک مانند صاعقه بر پیکر خانواده دسیدریوس نیز فرود آمد.